و تو چی شد؟ فریده خوب هستی؟ شد خواهرم همش گذشت. آتیلا من خودی خیلی بد دیدم. شد خواهرم همش گذشت و فکرم تو کمی ترسیدی. گویا خوب نبود، حقیقت بود. بله حقیقت بود. گویا که از یک کاری خطایت سخت پشیمان میشوی و هیچ کاری کردن نمیتوانی. همه این رو خوب دیدی خواهر جان من. نه اکا من حس کردم. نه خواستم بسی کده کنم دوام اما نتوانستم. چیزی برا من مینمود نمیگذاشت. کده کنم در درونی آتش بودند. من باشم آنها را نجات داده نمیتوانستم. تو سر همش خوب میشود. بیا از جایت خیز. بیا نمیخیز. خیز. کنی خواب کن. دروز کش. دم گیر آرام شو. من نمیخیز. Çok zulmettim kendime. Beni bana bırakma ne olur. Yalvarıyorum. چیکاری کنم نمیشود. احساس میکنم که گویا چیزی نمیرسد. یاسمن را راضی کناندن ناممکن است. غیر از این من فقط برای یاسمن غم نمیخورم. این را تو هم میدانی. از یک طرف پدرم، از طرف دیگر اکم و باز کودکان. نخواد همدیگر فهمی همین قدر کاری دشوار باشد. به خدا قسم دیگر خواهش زندگی کردن هم ندارم. گره نخواد من 5 یا 10 دقیقه عمرم را بی غم و اندوه با خرسندی گذراندن نتوانم مگر من به این حق ندارم. لبه یاسمن. نه حالا در یک جا چای می نشم. کمی بعد به کار می روم. همراه گلرو چی شد که؟ بیا خیز گلرو می رویم. من باید به بیمارخانه روم. یک بار تو را هم تا خانه می برم. خوب؟ امیر باز من سبب این خوشی خونه نشده باشم. نه گلرو. به این هم همه بدبختی ها پسی هم با من روبرو می شوند و کمو بیشش اهمیت نمی دهم. عادت کرده هم. در اصل تو مرا ببخش. میلش رفتیم. که خوب می روند. دختر در خانه سوخت است. چولک خواست است او رو برارد اما زورش نرسیده است. من دیدم این شب اکش به دیگر حجرت در اومدن گریه کرد. آها اکش تلفن اومد. چی خبر اکا؟ آن ابله خواب است؟ کی؟ چالک رو میگوید؟ بله خواب است. آن ابله دیگر چی؟ تا تو وای برداشت؟ نه آوازش نمیبراید. با دقت باش. بگو او رو میبریم. تا تین شدن حادثه یک چند روز به کار نمیبرایم. اکا او رو چیکار میکنید؟ او رو به کجا میبرید؟ یا اینکه بله یا اینکه از درون نبرار. او رو بینام و نشان نموده حیات 5 نفر رو نجات میدیم. کاری بد از مگر.
در جادویست بگوریز ابله. اگه طوفان تو رو ندیده از اینجا گریز. پلیسات گوی ما رو هم نجات دهد. اگه طوفان تو رو نمیزنم. من عادت کردم درد و هیچ نمیکنم. خزید نگریزد. گریز نگریزد خزید. تو چی کار کردی ها؟ ابله تو چی کار کردی؟ ها؟ تو با اون طرف رو. بلا ساعت گمان کردی که از من میگریزی؟ حالا نه، اما هر وقتی که من خواهم فریده حقیقت رو میفهمد. او مرا مسخره میکند؟ اتیلا اتیلا در این نصف شب در بیرون چی کار میکنی؟ چی شد؟ به خانه دوز در آمد. چی؟ یکم چیز رو اونا دزدیده است. نمیدونم با فکرم همه چیز در جایش. یعنی نه در آمده بوده است. تو برای چی داد زدی؟ خوابی بد دیدم. کودکانم در آتش میسوختند. من میترسم. بس کن فریده، این فیلم رو هم میترسانی. با کجا میگریز ابله؟ گریخته با همه که پلیسات خبر داده نبودی ها؟ از تو را دستگیر کردنم پشیمانم. در 2 روز به سرم بلا آوردی. حالا ایست من با تو چی کار کردنم را میدانم. پسرا را گردید. پروندهش تماما عجایب است. دزدی، غارتگری، فریبگری، کودک دزدی و حتی با گروه‌های قاچاق عضوهای بدن هم کاری داشته است. نبیره هایم را در پناهت نگه دار. خداوند همه را در پناهش نگه دارد. حالا در یک زمانه زندگی داریم که برادر به برادرش، پدر و مادر به فرزندش باوری ندارد. یک چیز را نمیفهمم، چگونه این گونه جنایتکاری خطرناک آزادانه در بیرون میگردد؟ نمیدانم چطور او را آزاد کردند، اما اکنون در دست شاهد داریم. همون کودکی که دستگیر کرده بودیم یک همه چیز را با ما نقل کرد. وقتی که او را دستگیر کرده نتوانید، از نقل کردن این کودک چی فایده؟
لبای سلیم. چی؟ سراغش را یافتید؟ میلش شما روید، من همراه اکم در حال میآیم. تلفن را یافتم. نبیره هویم رو چی؟ نمیدانم مادر. کو اول رفته بینیم. رفتیم شرف. زود باش. سرم ما را هم بی خبر نگذارید. میلش قراری کار. خدایا خودت به ما مدد رسون. فریده به کجا؟ به جایی که یاسین رو دیده بودم میروم. شاید یک بار دیگر او رو به اونجا آورند. فریده آنها رو دیگر به اونجا نمیبرند. پلیس آنها رو میکوبد. من در اینجا نشسته خبری مرگ فرزندم رو انتظار نمیشوم. چرا کسی مرا نمیفهمد؟ امیر. الو. امیر التماس اون خبری خوش ده. آنها رو یافتم گوی. شو جنگ اکنون آرام شوید. خواهش میکنم. همکارانم سراغه تلفن را یافتند. حاضر ما همراه اکم به اونجا میرویم. اتیلا در نزدتان. تلفن را به او دهید. بله در همین جاست. امیر به تو گپ دارد. لبای. مایلش فهمیدم. نزد نقطه فروش سوزشواری شود اون طرفش رو من خودم میوبم. خیر مایلش گیر. رفتیم. صبح بخیر خانم پنار. به فکرم امشب خوابت نبرد. تو مرا مسخره میکنی؟ چی مقصد داری؟ قریب بود آن اتیلای قاتل مرا دستگیر میکرد. اما دستگیر نشدی. گوش کن. من دیگر به سفسطه هایت باور نمیکنم. دیگر به من زنگ نزن. ایستا سراس من شب اول سخنم را نغزکت گوش کن. من فکر کرده برآمدم که از حقیقت را دانستنی فریده دانستنی شراب بهتر است. تو چی گفتی؟ با تو گفتنیم که به گلخانه رو. گلخانه. دروغ میگویی. الو. بلو زند. دروغ میگوید. یگان خیلی مکتوب نیست. میخواد مرا مسخره کند. امیر گاز را زیر کن زودتر. آرام شو شرف. ما صحت سلامت تا نزدیک کودکان رسیم. جونکم. خدایا التجا میکنم فرزندانم رو با من برگردان. تو مردی جورا جان. اکای توفان تو را زنده نمیگذارد. دیگر دستت رو هم مشکنه. شکستن گیرد. از اون نمیترسم. دمت را گیر. قریب بود از ترس زارت را تر میکردی. خوش آمدید اکا. کن اینجا بیا. شرف همینجا انتظار شو. شما به این طرف روید. زودتر زودتر بچه ها زودتر. کسی از جایش نجنبد. پلیس. ببخشید
روز بخیر. روز بخیر. با شرف فیگل یک مکتوب اومده است. من همراهش کار میکنم. به من دهید من میگیرم. شناسنامه‌تان رو میدهید؟ البته. در اینجا امضایتان رو گذارید. برادر کار. سلامت باشید. پسر جانم. این دفعه هم نه. حالا وقتش نیست. کمی دیگر انتظار میشوی. بس است اکنون. حتی مرده‌اش به من خلل میرساند. شرف آرام شد. خدا آرام شرف. آرام شد. با چیکار کردی؟ اونا در کجاست که شرف؟ کجاست؟ سرده مرا امیر. بس کن شرف. خواهش میکنم بس کن. آرام شو. فرزندانم کجایم؟ اگر ذره وجدان داشته باشی گپ زن آنها در کجایم؟ ینگه دخترت مرد. من گناهکار نیستم. خونه سوخت. او با شب گریخته نتوانسته است. امینه. نه امینه. شرف. فریده جان. فریده. خواهرکم. فریده. آرام شو. نه. فریده. پیشترم در کجاست؟ لایی پیشترم در کجاست؟ دادزن در کجاست؟ من دستگیر خواهش میکنم. فریده. نمرده. آرام شو. آرام شو. ینگه. دخترم نمرده است. عزیزکم. ینگه خواهش میکنم. آرام شو. ینگه آنها نمردن. آنها را میابیم. فریده. باور نکن. فریده. نمرده است. باور نکن. فریده او نمرده است. دخترم او نمرده است. آرام شوید ینگه خواهش میکنم. شد ینگه آنها را میابیم. آنها نمردن. خواهش میکنم. شد البته میابیم. آرام شوید خواهش میکنم. نمرده. شد آرام شوید. نمرده است. نمرده است. فریده. نمرده است. نمرده است. چرا آنها تا حال نبرآمدند؟ مگر پرسیش همین قدر دیر دوام میکند؟ شاید او گپ نمیزند. اگر حاضر گپ نزند دیرتر گپ میزند. مگر امیر با او اجازت میدهد که از اینجا برآمده رود؟ شما باز با کدام رویتون به اینجا آمدید؟ فریده جانم، من هم خواطر شدم. شما کودک ها را یافتید؟ این برایتون خیلی مهم است؟ یا اینکه یگان نقشه دیگری دارید؟ فکر کردید که کودکانم را برده به شرف دادنتان را فراموش کردم؟
من گپم رو گفتم و از گپم نمیگردم. از اینجا روید. فریده دخترم، به خاطر من حالا وقتی چون این گپ ها نیست. گوش کن، اگر گپ نزنی تو را از مرده هم بدتر میکنم. اکا جان، آن کودکم گفته بود که عمکم پلیس است. دروغ نمیگویم، من هم ترسیدم. خواستم او را آورده به خانه تامانم، اما در راه ماشین از کار برآمد. کودک یک چیز را با ما توتی برین تکرار نکن. چیزهای دیگر را هم گپ زن. اکا، اگر یکون چیز دیگر میبود میگفتم. سر گپ زن. گپ زن میگویم. آروم شد. خودتون رو بدست گیرید. آروم شد. گپ زن. در دستی مویم. کسی نباشد آنها با ما گپ میزنن. دهانت رو میشکنم. کمیسر گپ میزنن. حتما گپ میزنن. پرید. آروم شوید رفیق کمیسر. امیر گپ زن. آروم شوید تو رو یک دقیقه ممکن؟ روید. روید. امیر ایست. چی شد؟ یکون چیز هست؟ او یکون چیز گفت؟ جونشون رو میدونم. من حالا پرا نفهمیدم ینگه. ایست زود میبرایم. خیر گپ میزنی یا نه؟ انشالله یکون معلوماتی مییابند. چرا چهره آن دختر غمگین بود؟ از کجا دانم؟ ایستید، در حال فکری بند نکنید. فریده منتظر شوید گفتن. معلوم است که چیزی رو میدانند. مگر خودم رو داشته میتوانم. آخر مشکل است. امیر چی شد؟ یکون چیز گفت؟ دلم میکبد پسرم، زودتر گپ زن آخر. گپ زن؟ یک کسی بوده است. به نزد او بردند. با کجا بردند؟ اون شخص کی بوده است؟ البته این بیانات کودک است اما چه گفت؟ آن شخص از گروه قاچاقی عضوهای بدن انسان. فریده دخترم گوش کن، شاید دروغ باشد. فریده گروه فروش عضوهای بدن انسان. یک دقیقه ایستو. یک دقیقه صبر کن. تو اینقدر کودکی بی‌آداب بودی؟ من رو قبول نمیکنم. سرده نمیخوام. نمیخوام. تمام میشود. نمیخوام. ایستو. ابله ایستو. اینجا بیا میگویم نگریز. کوشو در رو. کوشو. زودتر در رو کوشو. کوشو گفتم. وگرنه احوالت بد میشود. کوشو میگویم کوشو. کوشو وقتی گفته استادم کوشو در رو. ای ابله کوشو میگویم. چطور بردند امیر؟ دخترم رو هم هر دهشان رو بردند. فریده ینگه با اینجا در آمدن من از ینگه آرام شوید. خواهش میکنم ینگه خود را باز گیرید. ینگه آرام شوید. ینگه آرام شوید. آرام شوید ینگه. خواهش میکنم خود را باز گیرید.
دخترم رو به کجا بردند؟ اکاش هم با او بود ها؟ ینگه نه خاله دخترتون بمور بود در خانه خواب بود نخواست سوختار شد دیگر چیزی نگوی چرا او رو بیدار نکردی؟ چرا به او کمک نکردی؟ بیدار کردم اما چشمانشان نکشد خواستم برارم اما کشاوه کردن نتوانستم در آنجا موند من گناهی ندارم ینگه گوش کنید ینگه اگر در حقیقت گفته هایش درست می بودم ما از آنجا یگان ایزی می یافتیم اما من می دانم امینه از آن خانه بر آمده است در کجایی نباشد ما رفته او را می یابیم می شنوید ینگه خیلی کوشو خیلی زودتر در را کوشو گفتم چه گپ است؟ چی شده است؟ از داخل در رو محکم کرده است یک طرفی است یک طرف ای کوشو گفتم ای فریده شرف پسرم ما دلش را خالی کند من هیچ کاری نکردم من هیچ کار نکردم شرف کرد مادرم کردم به من گوش نکردم همش گناه آنها با گناه آنها روی داد فرزندانم را بازاری از من کم نگرفتند بازاری سر نده دست کودکت رو سر نده دار سر نده من سر دادم آنها را گم کردم کوشو در رو مرا عصبی نکن سوزندارو رو پرتافتم کوشو میگویم نباشد در رو میشکنم تنی کوشو میگویم کوشو زودتر بعدا میدیم که سوزندارو رو نمیگذرانم تنی زودتر کوشو تنی در رو کوشو ها انا تنی گورسکو بیا سردی خاموش سردی بیا او را دار راست دار سردی راست دار سوزن میشکنه یکم زودتر باش و گور ایستادم نجم خبر نرسون باش اوه زاغنول بل خیلی خوب آماده شده چی شد؟ زبانت رو خوردی؟ چی گفتنت رو نمیگویی؟ یا این که سلاح میکوبی؟ بهترش
با چشمان خودم ببینم. ایستو مالش میگویم. انا همینطور آدمان رو مانده نکن. خیر من در اینجا کمال را گور کرده بودم. یعنی من بیهوده ترسیدم؟ از اون حریف رها یافتم و باز دستم رو به چیز آلوده نکردم. همینطور. آفرین. این خوبیت چنان پسندم اومد که فهماندنش دشوار است. این طور باشد به من اجازت. ایستو شتاب نکن تیمور. چرا؟ چرا دستونم رو آلوده کنم؟ معلوم که همدیگر رو خورده. نفره که زنگ زد تو رو میشناسد. از تو بودنی کودک رو نیست. شاید از این زیادترش رو هم داند. فریده بیا خیز. خدا تو رو به دست گیر. پدر و مادرم به خانه رفته ایستادن. اگر خواهی تو رو هم با آتیلا برده مانم. کمی استراحت کرده باز میآید. در خانه خالی چیکار کنم؟ امیر از صبح باز با ما سرگردان است. ما بیچاره کارش رو کند. رفتیم. این رو به کجا میبریم؟ من از کجا دونم؟ اما گور کردنش رو دانستی. بسیار گپ نزن و یگان علاجش رو یاب. در اصل یک جایی هست اما جزدون دخترم در داخل در بالای کرسی بود. آتیلا تو رفته آن رو بیار. بیا دخترم. خیر چه شد؟ مگر حالا هم آرام نشده ای؟ گوش کن آرامکک در اینجا خواب کن. من حاضر برمیگردم.
بیا عطیله بیا. شما به کجا مادر؟ چی خیلی به کجا؟ من هم با شما میروم دخترم. فراید شما با ما نمیروید. فریده اگر نفراید من نمیروم. مادر گوش کنید، بین هم جانی همه بلو رسیده است. گپ رو دراز نکنید. شما با یگان تاکسی شینید، من دیرتر به شما زنگ بزنم. او در کجاست؟ او را در 7 قبط زمین گور کردی؟ در همین جا گور کردم. کوسنگیر میبراید. رب از آنجا یگان خلطه یافته بیار. کمی دیرتر لازم میشود. پینار کنی یک اینجا رو بینم. باید که کلی در همین جا باشد. اگر یابم در اون رو هم میبینم. خدا. با حاجت خونه رفتن میخواهم. اوف بلو زند. مایلش بیا رفتیم. گذر. این دفعه یکم نغمه نمیخواهم. هی زود باش. با درونش افتیدی. در راه چخل در مونده من. به خدا این کار دیگر شام صبح شب روز ندارد خیریدین. سرم به در آمد. نباید، خسته شدم. برآمده کمی استراحت بکنم. هی هولو هم نشدی. مرا سر نمیدین. التماس میکنم مادر. چی کار کردی؟ مادر تو چی کار کردی؟ این چی کاری کردگیت بود؟ من هیچ کاری نکردم. این چی کاری کردگیت بوده؟ سرد مرا. این تلفن رو از کجا یافتی؟ از کجا یافتی؟ کنی گپ زد؟ با کی زنگ زدی؟ گپ زدی؟ سزاتان همین از این بدتر شوید.
اینجا بیا، اینجا بیا. گذشین، اینجا شین. در اینجا چی گپ هست ها؟ چی میشود؟ تلفن رو گرفته است. وقتی که اومدم با کسی زنگ اگر میزد. با پلیس زنگ زده باشی تو رو با دستانی خودم در همینجا میکشم. این بچه به سرمون بلا میورد. با چند نفر زنگ زده است. کنی اینجا ده. باید رویم. پلیس ها همین زمان میرسن. زودتر باش. تو هم راه گرد. ببخشید من فکر کردم که شما تنهایید. خانم جانان شما همدیگر رو میشناسید؟ مرحمت خانم جانان، مرحمت. به واسطه پدرم چخیلی که با شما شناسم با خانم جانان هم شناسم. بله خدا جایشان رو جنت گردوند. آقای رحیم انسان خیلی خوب بودند. با آن کس من هم کار کرده بودم. به راستی آن وقتا خیلی جوان بودم. گوشم را خوب تاب داده بودند. اکنون اگر نصیب باشد سازش نامه هایمون را با خانم آسیه امضا میکنیم. در مهمان خانه همراه کار میکنیم. اگر با موافقه هایم از این پس کارهایمون را این جناب پیش میبرم. مبارک شود. من به صحبت شما خلل نمیرسونم. خانم جانان گویا که طبعتان خیره است. یگان خبری شنیدید؟ به خیر است؟ نبیره های خانم جانان گم شدند. نخود. بیچاره افسوس. دخترتان خیلی غمگین شدگیست. من دختر داشتنم رو نگفتم. از کجا فهمیدید؟ نه جونم همین خیل گفتم. از دهانم دختر بر اومد. من نفهمیده گفتم. مایلش من در داخلم. اگر لازم شوم او از کجا پیدا شد؟ من میگریزم او باشد استگی بینیم میبرد. خدا میداند در سرت چه فکرهای بد داری. فریده مگر این خیل می شود؟ دیگر چی کار کنم؟ گوش کن، چیزهای خوب رو فکر کن. مثلا فکر کن که وقتی که کودکان رو میابیم چه خیل زندگی میکنیم. گوش کن، خودم اونها رو نگاه بین میکنم گفتند رو یک طرف گذار. فهمیدی؟ مگر من شما رو تنها میگذارم؟ آخر خودت میدونی که در بالا یک حجره خالی است. آنجا دو رخت خواب و یک جوان میگذاریم. دیواری دخترت رو رنگی گلابی میکنیم. از پسرت باشد رنگی بحر میشود. برای دخترت از آن بازیچه میخریم. نامش چی بود؟ بمبی بود یا بم بم بود؟ باربی. ها از همون. رسماش رو در دیوار میآویزیم. باز من برای او بازیچه‌اش رو هم میخرم. میدونم که در 2 روز میشکند اما مایلش. چرا با فکر فرو رفتی؟ یعنی مادر بودن همین خیل بوده است. ای فرید از برای خدا مان این گپ رو آخر نه آبی چشمانت خشک شده بود. آبی دیدم هیچ چیز است. تو یک بدرونم نگر میسوزم. اما به خودم حیرانم. کودکانم نیستند. من باشم حالا هم زنده‌ام. اما در دلم حالا هم یک امید هست. بله امید هست. می آیند همین طور نی؟ البته مگر دیگر رو دارن. می آیند دوان می آیند. قوه برق باید در این جاها دستگاه برقدهی تلفن باشد. کسی به تو زنگ زده است.
این رقم برایم ناشناس است. کنی زنگ زن. این رقم کیست؟ کنی زودتر گردنی دست کیست؟ یاسین؟ الو یاسین؟ یاسین؟ فریده چی شد؟ خاموش کردن. کمک میخواهد. بیا رفتیم پسرم رو نجات دهم زودتر. مایلش آروم شو. کنی به امیر زنگ زنم. ده. خدایا من چه خیلی نشونیدم. الو امیر، یاسین رو یافتیم. یک رقم تلفن است. با ما زنگ زده است. وقتی به او بازپس زنگ زدیم او رو یافتیم. امیر من صدای یاسین رو شنیدم. صدایش رو شنیدم. لعنتی او به مادرش زنگ زده است. چیکار میکنیم؟ اکنون رقم رو هم میدونن. شد یگان علاج میابیم. ای دردی سر. شرف شد مایلش. آمدن تو ضرورت ندارد. خوب خودت میدانی مایلش. چی شد سلیم؟ جستجوی رقم را سر کردن؟ جستجو دارم فکر می‌کنم. حاضر جوابش میآید. بسیار خوب بسیار. موجه همین رقمی دادم رو زودتر معاین کنید. مایلش. ها گفتگی بریم. بهترش انتخاب کنید. اجازه‌نامه گرفتم توسط خدمات همه زنگ‌های تلفنیش را معاین کنید. مایلش امیر. بسیار خوب. خیر. انشالله با خبرهای خوب میآید. ای خدا، اگر نبیره هایم آید دیگر از خدا چیزی نمیخواهم. اگر آنها را نیابند چی خیری دی؟ گوش کن نباهد. فکرهای بد را از سرت دور کن. نگذار که هوشت را پریشان کنه. انا میبینی امروز تا بیگاه کودکان از این در آمده با آغوشمان میدراید. انشالله خیری دی. انشالله. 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 نیست آخر. به تو گفتم که او را در همین جا گور کردم. حاضر میبراید. ابله یا این که با من بازی میکنی؟ تیمور تو دیوانه شدی مگر حاضر وقتی بازی است؟ یا این که با کمال همراه مرا مسخره میکنه؟ من به تو گفتم که او مرد او را گور کردم. اگر گور کرده باشه پس در کجاست؟ در همین جا را گور کردم. باوری داری که او مرد؟ جانش برآمد. ها جانش برآمد. نمی جنبید. نفس نمی کشید آخر. تیمور امیر چی شد؟ یگان چیز پیدا کردید؟ موج را گرفتیم. جایش را معاین کردیم. رقم از کی بوده است؟ به نام یک سابق همشیره طبی قید شده است. همشیره؟ این طور باشد گفته هایشون درست است. پسرم را پاره میکند. نه فریده آرام شو. زودتر باشید. باید هر چی زودتر این کار رو به انجام رسونیم. کارها رنگی دیگر گرفتن. ها مادر روحیم بیمار کار میویم. یعنی عملیات این بگاه است. خوب مایلش. شما با من چیکار میکنید ها؟ چرا اینقدر گپ میزنی؟ سرده مرا. بسیار گپ نزن. دمت را گیر گفتم. سرده مرا. سرده میگویم. دمت را گیر. سرده. بس کن خاموش باش میگویم. بس کن. خاطر نشو امیر. آنها رو البته میبینی. جستجو داریم. سردارم همه جاها رو گفتیم. بغیر از یک دو ویرانه دیگر چیزی نیست. معلوم می شود که تلفن را پرداختند. گوش کن. همه جای ها را پر رکابید. تگی هر یک سنگ را ببینید. خوب شده است. زودتر عمل کنید. زودتر. کنی بچه ها تقسیم شوید. از پس کار. او را میابیم.
اوی زود باشد زود گذره زود گوره ایستا درو کشوید التماس میکنم درو کشوید التماس درو کشوید التماس میکنم کشوید آقی در را تو گفتی؟ من پسرم را میکفتم شما ندیده نه ندیدم به خدا ندیدید مایلش سلامت در اومد گوهیده ها پولیس هست از اونها برس نه من خودم حل میکنم تشکر بیسم این اشتر رو میکوبد اشتر رو میکوبد ابله